بسم الله الرحمن الرحیم. من وصیة النبی الامیر المؤمنین علیهم السلام: یا علی ان من الیقین، از مراتب یقین یکی این است: الا ترضی احدا بسخط الله ولا تحمد احدا بما آتاک الله. اونجوری که خدا به تو عنایت کرده دیگری را منعم اون نعمت ندانی و او را حمد نکنی به خاطر اون نعمت. ولا تذم احدا علی ما لم یؤتک الله، چیزی را هم که خدای متعال از تو باز داشته و به تو نداده تقصیر اون رو گردن دیگری نیندازی، کسی را مذمت نکنی به خاطر اون چی که خدا به تو نداده. فإن الرزق لا یجره حرص حریص، هیچ حرصی از سوی هیچ حریصی نمیتواند رزق را به سوی او بکشاند. ولا تصرفه کراهت کاره، همچنانی که کراهت هیچ کارهی هم نمیتواند رزق را از کسی باز بدارد. ان الله بحکمه و فضله، حکم شاید به معنای حکمت و تدبیر الهی باشد. با حکم و فضل خود جعل الروح و الفرح فی الیقین و الرضا. روح به معنای بهجت، سرور، آسایش، آرامش زندگی را و فرح و سرور را خدای متعال قرار داده است در یقین و رضا. انسان از حالت ریب و تردید و تزلزل روحی و اینها اگر خارج شد و از حالت اعتراض و نارضایی به همه حوادث زندگی خود اگر خارج شد، به مقام رضا اگر رسید، خدای متعال روح را، آرامش را، فرح را به او عنایت خواهد کرد. و جعل الهم و الحزن فی الشک و السخط، متقابلا هم و حزن و اندوه و اینها را خدای متعال قرار داده است در شک، ضد یقین، حالت دودلی، حالت تردید و سخط، خشمگین بودن از همه حوادث. هرچی برای او پیش میاد اگر نیکی خدا به او بده خشمگینه که چرا بیشتر نداد، اگر بدی به او قسمت کنه خشمگینه که چرا متوجه او شد. این هم و حزن رو خدای متعال در این قرار داد. برای رسیدن به روح و فرح بایستی انسان دنبال یقین و رضا بگرده. در این بازار اگر سودی است با درویش خرسند است، الهی منعمم گردان به درویشی و خرسندی. البته درویشی مراد درویشی مصطلح نیست. آدرس حدیث اول از کتاب شریف تحف العقول.